سلام دوستان، امیدوارم که عالی باشید. I came from Paris. Yes, I love this hat. Anyway, امروز قراره چند تا کلمه کاربردی یاد بگیریم با فعل خوردن. خوردن در زبان فارسی عمدتاً به معنای eating میشه. eating، خوردن. to eat something، خوردن غذا، خوردن کباب، خوردن پیتزا. اما فعل خوردن در زبان فارسی کاربردهای متفاوتی داره، مثل فعل زدن و شدن که با هم توی ویدیوهای قبلی یاد گرفته بودیم. اینجا هم قراره با فعل خوردن کلمات جدیدی یاد بگیریم و ما از فعل خوردن فقط واسه ایت استفاده نمی کنیم. توی جای خیلی زیادی ازش استفاده می کنیم که قراره با هم یاد بگیریم. لیز خوردن. وقتی که هوا سرده و زمین خیسه مراقب باش که لیز نخوری. لیز خوردن. ما تو زبان فارسی هم میگیم سر خوردن، هم لیز خوردن. سر خوردن، لیز خوردن. برای هر دوتاش از فعل خوردن استفاده میکنیم. زمین خوردن. وقتی که زمین سره و لیزه مراقب باشین که سر نخورین که بخورید زمین. زمین خوردن رو ما هم برای زمانی که شما میافتید زمین استفاده میکنیم، هم برای زمانی که یه نفر یک پول و مالی رو از دست میده. میگن طرف ورشکست شده، زمین خورده. ورشکسته شده یا زمین خورده. آب خوردن. توی زبان انگلیسی ما میگیم we drink water, right? میگیم آب می نوشیم. تو زبان فارسی هم همینطور. برای آب و برای نوشیدنی ها ما از فعل نوشیدن استفاده میکنیم. نوشیدن چای، نوشیدن آب، نوشیدن قهوه. اما توی زبان عامیانمون به حالت اسلنگ، به حالتی که روزمره استفاده میکنیم، نمیگیم آب می نوشم، میگیم آب میخورم. هوا امروز عالیه، من اومدم هواخوری. هوا عالیه، اومدم هواخوری. وای دیرم شده باید برم وگرنه مامانم هرس میخوره. هرس خوردن. کتک خوردن. من الان کتک خوردم، به هم کتک زد. اگه خودتون رو نپوشونید توی سرما میخورید. سرما خوردن، مثل چند روز قبل من که سرما خورده بودم. سرما خوردن. گول خوردن، فریب خوردن. وقتی که یه نفری سرتون شیره میماله یا بهتون دروغ میگه میگن گول خوردم، فریب خوردم. پولمو خورد اون آدم، پول من رو خورد. پول کسی رو خوردن یعنی که سر کسی کلاه گذاشتن سر کسی. گول کسی رو خوردم، کلاه برداری ازم کردن و پولمو خوردن. امیدوارم هیچ وقت کسی پولتون رو نخوره. داشتیم با هم حرف میزدیم اما لحظه آخر حرفش رو خورد. نمیدونم چرا حرفش رو خورد. فکر میکنم نمیخواست حرفش رو به من بگه. حرف رو خوردن یعنی اون حرف شما نمیزنید. وقتی شما زیاد توی چشم باشین یعنی وارد یک جمع میشین و افراد زیادی بهتون توجه میکنن و توی چشم قرار میگیرین. یعنی چی؟ توجه زیادی رو به خودتون جلب میکنین. وقتی زیاد ازتون تعریف میکنن، وقتی توجه بهتون زیاد میکنن، میگن یه وقت چشم نخوری. چشم خوردن از توجه زیاد میگه. و وقتی یه آسیبی بهتون میرسه، یه اتفاقی براتون میفته، میگه ای وای چشم خوردم. یعنی خیلی همه بهم توجه کردن، در موردم صحبت کردن و چشم خوردم، یه اتفاقی برام افتاد. خیلی از کشورها در مناطق مختلف دنیا به چشم خوردن و به چشم زخم اعتقاد دارن. علامتش هم این هستش، توی بعضی کشورها میفروشنش و توی خونهشون وصل میکنن که حالا از چشم بد دور باشن، یعنی چشم نخورن و آسیبی به زندگیشون نرسه یا آسیبی به خودشون نرسه. شما به همچین چیزی اعتقاد دارین؟ حتما نظرتو در موردش توی کامنت ها بهم بگو.
کلمه بعدی آمپول خوردنه. آمپول خوردن. توی بعضی از قسمت‌های ایران ما میگیم آمپول زدم، آمپول زدم، ولی فکر میکنم درسترش این باشه که شما میگین من آمپول خوردم. یعنی یه نفر بهتون آمپول رو میزنه، اون کسی که آمپول خورده، کسی که بهش آمپول زده شده، میگه من آمپول خوردم. آمپول خوردم یعنی آمپول رو تزریق کردم. همونجوری که توی ویدیوی سرماخوردگیمون بهتون گفتم، ما میگیم آمپول زدم، آمپول خوردم. حالا بعضی جا هم میتونید از خوردن استفاده کنید. هی قصه خوردن. قصه خوردن وقتی که شما خیلی ناراحتین و میشینین مدت‌ها به یه چیزی فکر میکنید و ناراحتین، در واقع هی به چیزای منفی و غمگین فکر میکنین، بهش میگن قصه خوردن. قصه خوردن. توی زبان فارسی ما خیلی اینجوری میگیم که من خیلی قصه پسرمو میخورم، قصهشو میخورم، یعنی خیلی براش ناراحتم. مثلا کار نداره یا ازدواج نکرده یا اعتیاد پیدا کرده یا بیکاره، هر چیزی، یه سری مشکلاتی که خب برای جوانها پیش میاد، میگن، مادرها میگن که من خیلی قصهشو میخورم، خیلی براش ناراحتم. بعد از اون که شما خیلی قصه میخوریم، میرسیم به مرحله خودخوری. خوردن خود یعنی چی؟ یعنی که شما خیلی ناراحتین و به جای اینکه ناراحتیتون رو بیان کنید، با دیگران صحبت کنید یا حالا با کسی در میون بذارین، شروع میکنید به ناراحت کردن خودتون، شروع میکنید به قصه خوردن، گریه کردن، تنها موندن توی یه جایی. به این حالت میگن خودخوری کردن. خودخوری کردن. اینقدر خودخوری نکن، یا من همش خودخوری میکنم، خودم ناراحت میکنم، قصه میخورم. خب دوستان، امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین و اینکه اگر شما هم چیزی میدونید از این فعل خوردن ولی معنی متفاوتی میده در زبان فارسی، حتما تو کامنت ها بهم بگید. امید دیدار.